اگه قصد خرید سشوار صنعتی دارید یا اطلاعاتی رو میخواید در مورد این سشوارها بدونید، تا آخر این ویدیو همراهمون باش، چون میخوایم بهت کلی اطلاعات بدیم. و اگه کانالمون رو سابسکرایب نداری حتما اون رو سابسکرایب کن، چون داخلش کلی آموزش‌هایی در مورد تعمیرات ابزار و سیمپیچی آرمیچر و بالشتک داریم. دوست عزیز، میخوام درون این ویدیو راهنماییت کنم که چه سشواری برای خودت بخری و نکاتی رو هم خدمتت عرض کنم. ببین، ما دو مدل سشوار صنعتی داریم: سشوار صنعتی با دیمر و بدون دیمر. هر دوتاشون المنت درونش استفاده میشه. بعضی از سشوارها که مال قبل هست و سری های جدید نیست، المنت کاغذی درونش استفاده میشده، مثل این المنت ها. اما سشوارهای جدید المنت سرامیکی استفاده میشه که همین شکلی که داریم میبینی. تفاوت اینها در اینه که المنت کاغذی زودتر خراب میشه، خب المنت سرامیکی دیرتر خراب میشه. برای همین شرکت ها رو آوردن به المنت های سرامیکی تا کاغذی. شما زمانی که میخوای برای خودت دستگاه سشوار صنعتی بخری، حتما دقت کن المنتش سرامیکی باشه. ببین اینجا رو، این المنت کاغذی هست. خب زمانی که شما دستگاه رو روشن میکنی، این المنت ها دونه به دونه سرخ میشه، داغ میشه و از خودش گرما تولید میکنه. کافیه این المنت با این المنت اتصال کوتاه کنه، المنتمون قطع میشه. این المنت های کاغذی میبینی شیار داره و هر دونه از این المنت ها داخل یک شیاری هست. این قسمت شیاراش چون داغ شده خراب شده، خب و باعث شده که این المنت به این المنت اتصال کوتاه کنه. میبینی میزنه یک دونه از اینا رو قطع میکنه، خب و همین باعث میشه که این المنت دیگه جواب کار شما رو نده. اما المنت های سرامیکی به این شکل هست که المنت ها داخل سرامیک قرار گرفته. میبینی هر کدوم از این المنت ها داخل سرامیک قرار گرفته و به هم اتصال کوتاه نمیشه. پس المنت سرامیکی خیلی بهتر از المنت کاغذی هستش. این یک سشوار صنعتی مارک آیگه با دیمر هستش. خرابی های این نوع سشوارها که دیمر دار هستن از قسمت برد خیلی کمه، مگر اینکه المنتمون اتصال کوتاه کنه و قطعات داخل بردمون به مشکل بخوره. کلیدهاشون به ندرت خراب میشه، موتورهاشون به ندرت خراب میشه. این در سشواری که دیمر دار نیست هم صدق میکنه. این هم برند آیگه هستش. دیگه از این برندها بهتر توی بازار ندیدم، نخواهید دید. و برندهای چینی هم به همین حالت هست، دیمر دار و بدون دیمر. دوست عزیز، میخوام به چند تا نکته بگم که سشوار صنعتی دیرتر خراب بشه یا خراب نشه. زمانی که با این سشوار داری کار میکنی و کار تموم شده، این دستگاه رو یواش بذار زمین، بیا رو میز کارت، نکوبش. دشمن المنت ضربه هستش. نکته دوم کلید دستگاه هست. شما با این سشوار کار کردی، خب دیگه وقتی کار تموم شد یهو خاموشش نکن، بذار روی دور یک تا یه 30 ثانیه‌ای المنتت سرد بشه. بیا اینجا عزیز، ما اینجا یه کلید 3 حالته داریم. زمانی که با سشوار داری کار میکنی و رو دور 3 هست 2 هست، دیگه کار تموم شد یهو خاموشش نکن، بذار رو دور 1 تا این المنت ها سرد بشه. اینجا رو ببین، این قسمت المنت دور 1 هست، ببین قشنگ معلومه. زمانی که بذاری 40 ثانیه 1 دقیقه این رو دور 1 باشه، باعث میشه که تمام این المنت خنک بشه و دستگاه دیرتر خراب بشه. این دوست عزیز، نکته بعدی و مهم این منافذی هست که روی پوسته تعبیه شده تا اینکه این فن
باد خنک رو بکشه و از این قسمت باد گرم رو خارج کنه. اگر این منافذ بسته باشه، شما داری یه جای کار میکنی، رنگیه روش، عرضم به حضور سنگی رفت داخلش، این منافذ رو میبنده و باعث میشه که هوای سرد در جریان نباشه و باعث خرابی المنتت بشه، باعث خرابی بردت بشه، کلیدت بشه، گرمای بیش از حد. پس دقت کن این منافذ کاملا باز باشه. خب حالا چطور متوجه بشیم سشواری که میخوایم بخریم المنتش کاغذی هست یا سرامیکی؟ ما که نمیتونیم دستگاه رو باز کنیم. ببین از همین قسمت جلو که نگاه بکنی، نوری بندازی این داخل، معلوم میشه که المنت ما سرامیکی هست یا کاغذی. المنت های کاغذی به این حالت هست و المنت های سرامیکی به این حالت. امیدوارم که توی خرید دقت کنی. مواظب خودت و ابزارت باش رفیق.